من بدون هیچ مقدمه‌ای دعوت میکنم از جناب آقای رضا سلیمان نوری عزیز که روی صحنه تشریف بیارن. با تشویقاتون به استقبال ایشون میریم. خوش اومدین. خوش اومدین. متشکرم. بفرمایید. خوبین؟ شکر الحمدلله. خدا بشکر. خیلی هم عالی. من یک خلاصه‌ای رو از برنامه دیشب خدمتتون عرض بکنم. ما در شب گذشته درباره بالا خیابان مشهد صحبت کردیم و قصه های مربوط به این محله رو بررسی کردیم و حالا امشب قصد داریم بریم سراغ یه محله دیگه که نامش با نام رویداد ما هم یکیه، یعنی محله ایدگاه. آقای سلیمان نوری در خدمت شما هستیم. اگه من نیفتم با این صندلی که نزدیک بود. خب بفرمایید. به نام حضرت دوست که هرچه داریم و نداریم از اوست. خب گفتید قراره بریم سراغ ایدگاه یا بهتر بگیم قراره بریم سراغ خیابونی که ما الان به عنوان خیابان امام رضا یا قدیمی ها خیابان تهران میشناسن و مهمترین محله حاشیه‌اش محله ایدگاه. دوستانی که دیشب ما در خدمتشون بودیم اگر به خاطر داشته باشن اشاره کردیم که اولین خیابان شهر بالا خیابان و پایین خیابانی که در دوران صفوی ایجاد می شود و مشهد تا 1305 همین تک خیابان را دارد. هیچ خیابان دیگه‌ای در شهر مشهد وجود خارجی ندارد. 1305 برای تغییر تحولاتی که اواخر سال قبلش انجام میشه و سلسله حکومتی کشور عوض میشه، محمد ولی اسدی که از نزدیکان پهلوی اول بوده به عنوان نایب الدوله به مشهد اعزام میشه. اما نایب الدوله‌ای که تمام اختیارات استان در اختیارش بوده، حتی استاندار گوش به فرمان هست، با طرح تبدیل مشهد به یک شهر امروزی ایشون میگرده و بهانه‌ای به اسم هزاره فردوسی رو پیدا میکنه 1313 و بر همین اساس برنامه‌ریزی هایی میشه، لوایحی مجلس وارد میشه، بودجه های اختصاص پیدا میکنه شهر مشهد، تغییر و تحولاتی درش داده بشه. این تغییر تحولات در فاز اول در بخش اول شامل دو نیم دایره با عنوان فلکه شمالی و جنوبی و دو خیابان به اسم طبرسی و تهران است که اینا حد فاصله 7 تا 11 ساخته میشن. مبحث امروز ما خیابان تهران یا خیابان امام رضا امروز که هستیم. برای ساخت این خیابان یه مسیر مستقیم رو در نظر بگیرن به سمت جنوب که به نوعی به اصطلاح مثل مسیر بالا خیابان و پایین خیابون ذریح در وسط مسیر قرار نگیرد، در یک جنبه مسیر قرار. شما اگه بالا خیابون و پایین خیابون دقت کنید، ذریح از بالا خیابون دست راست شماست، از پایین خیابون دست چپ شماست، مستقیم تو دید شما نیست. همین کار رو برای خیابان تهران هم می شود، باز دست چپ شما مستقیم تو دید نیست با فاصله. این خیابون شروع به احداثش میشه فاز اولش که در اون دوران هست تا چهارراه کلانتر سابق، چهارراه دانش فعلیست که این منطقه رو همون 1311 افتتاح میشه، یک میدانگاهی و یک خیابان. برای ایجاد این به اصطلاح مسیر یکی از محلات قدیمی شهر دستخوش تحول میشه، محله‌ای که حاشیه بازار بزرگ شهر قرار داشته، حاشیه خدمت شما عرض کنم شرقیش قرار داشته و از قدیم به عنوان محله ایدگاه شناخته میشه. این محله یک قبرستان بزرگی داره که وسط این قبرستان میشه دقیقاً جایی که الان به عنوان میدان بیت المقدس قرار داره و خب بخشی از محله جدا میشه و بخشش باقی میمونه که ما الان ایدگاهی که الان داریم در از 1/3 محله قدیمی در نظر بگیرید
چون بعد با ایجاد خیابان شیخ طوسی هم بخشی دیگه و بعدها شیخ طوسی تبدیل میشه به بازار رضا، بخشی دیگه‌ایش جدا میشه. ما محله قدیم ایدگاه تقریبا از کوچه الان ما بهش میگیم محمدیه، قدیم بهش میگفتیم، قدیم ها منظور دوران قاجار، دوران فتح شاهی و قبلشه، جهودها و بعد جدیدها، کوچه سکونت اقلیت مذهبی یهودی مشهد و قبل از اون زرتشتی مشهد. از اونجا شروع میشه تا خیابان دانش فعلی این محله ایدگاه و از این طرف برای که بدونید دقیقا از روبروی باب‌الجواد این محدوده میشه محله قدیم ایدگاه که تقریبا با میشه 4 تیکه، کسی که کاملا تو حرم رفته، یه تیکش تیکه کوچیکیش خدمت شما عرض کنم به عنوان ایدگاه شناخته میشه، دو دیگه بخشی از سرشور شده، یه بخش از محله دانش شده. این تفریق است. اما چیزی که الان به عنوان محله ایدگاه میشناسیم که مسیر اصلی خیابان ایدگاه هست، چرا ایدگاه بودنش مطرحه. دو تا روایت راجع به چرا ایدگاه داریم. یه روایت که بیشتر روایت عامه پسند است و بیشتر هم مطرح شده، برمیگرده به ماجرای حمله خان ازبک، شبیک خان ازبک به مشهد و قتل عام بزرگی که انجام میده. رایجه که این قتل عام از محل باغ رضوان فعلی، اون زمان بهش میگن قبرستان قتلگاه، حتی قبلش غسلگاه، چون محل غسل حضرت امام رضا چون قرار داشته. از اونجا شروع میشه با اذان ظهر، بعد از نماز ظهر شروع میکنه قتل عام رو، به ایدگاه که میرسه، چون اهل تصنن هستن دیگه، تو ایدگاه نماز عصر میشه و بعد کشتار متوقف میشه. اونجا از غسلگاه و قتلگاه تبدیل نام به این محله ایدگاه. این چیزی که بیشتر رایجه. اما دومین موضوع که شاید علمی‌تر، شاید تحقیقی‌تر باشه، اینه که اگر بر اساس اسناد موجود محل برگزاری نماز عیدین، عید فطر و عید قربان مشهد، پشت سلاح میدان الهی 17 شهریور فعلی، یعنی خیابون صدر و منطقه بسیار الان با اون کاروانسرای با آقولات اون محدوده بوده. ادامه خط ایدگاه پشت دروازه ایدگاه میدان 17 شهریور تقریبا پشت اون قرار میگرفته. بر این اساس اون ایدگاه پشتش محله ایدگاه. ما این رو توی تقریبا تمام شهرهامون داریم. شما دروازه مشهد دارید، وقتی پشتش خیابانی که در مشهد میره، شهرهای زمنان یزد و جاهای اینو و مثلا تهران دروازه قزوین داریم، قزوین پشت دروازه است. یعنی ایدگاه پشتش به محله ایدگاه این بره. شهر نوقان پشت دروازه نوقان، محله نوقان پشت این بره. خب این داستان دیگه ای دارید و وقت دیگه این داستان ایدگاه شدن اون محدوده است که ما الان یک خیابان ازش داریم، تعدادی خانه نسبتاً تاریخی که حالا تو حواشیش هست، از خانه قاجار، یکی دو تا خونه‌ای که ریشه افشاری داره، چند بنای مذهبی مثل مسجد گداعلی که ما حداقل از دوران فتح شاهی داریمش، حسینیه چوبی میدان که حداقل 100 سال قدمتشه و قدیمی ترین مجموعه ورزشی مشهد هم توست که زورخونه شهدای فعلی یا زورخونه توس قدیم باشه که بر اساس اسناد موجود در حال حاضر قدیم‌ترین مجموعه ورزشی فعال هست و قبل از کرونا 24 ساعته فعال بود، یعنی 12 تا 2 ساعت اونجا دوستان باستانی کار فعالیت می‌کردن. اما بعد از کرونا کمی ضعیف شده و از روز تقریباً 6 تا 8 ساعت فعالیت. حتی حالت موزه‌ای هم نداره، کاملا فعال. حالا من بعضی از دوستان چند باری رو تو هم گروه‌های گردشگری که داریم و مجموعه انجمن چهارباغی که داریم با اون دوستان رو بردیم و دیدن، حتی با اینکه مثلا محدودیت ورود خانم‌ها هست اما هماهنگی کردیم، خانم‌ها مادر نشستن و از فضای به اصطلاح قدیمی که این گود مشهد استفاده کردن. شاید بگم میشه گفت تنها گودی در ایران هست که تمام صاحب زرنگه‌های کشتی باستان ایران توش
ورزش کردن، چون قاعدتا همه سر کار مشهد داشتن و همه خود به خود باستانی کار نمیتونه بدون میل و کبادش زندگی کنه. تا دیدن اومدن ورزش کردن. این که میگم اومدن ورزش کردن، من فقط یه پرانتزی باز کنم که این گنگ بزرگای زیادی رو به خودش دیده که جا داره از بعضیشون نام ببرید. حالا تو ما خراسانی ها وقتی که حرف پهلوان و سفره‌دار میشه و حتی بین خود پهلوان های کل کشور یه اسم میاد، ما هم پهلوان وفادار که سفره‌دار ترین پهلوان کشور شناخته میشد. میگم مرحوم تختی میگفته من آبگوشت خونه وفادار رو به 7 رنگ پوره استاندار ترجیح میدم. تا این حد به اصطلاح بگیری شد. پهلوان زنده دیگه‌ای که الان واقعا میشه با فصله پهلوانان و ورزشکاران ماست و دقیقاً پوریای ولی زنده من بهش میگم، به تختی زنده پهلوان رسول خادم هم همین گود بزرگ شده تو سالن گراج کشتی گرفته و بعد تو اون گود هم همچین. خب برادرش پهلوان امیر خادم صاحب بازوبندهای مشهد میدید که ما خراسانی ها 7 صاحب بازوبند داریم تو سالهای مختلف. علاوه بر پهلوان وفادار، پهلوان یعقوب علی شورورزی بودن، مرحوم یعقوب علی شورورزی، مرحوم برادر ابوالقاسم سختری بودن، پهلوان امیر قشنگ بودن، پهلوان امیر رشید لمیر بودن که نوه پهلوان شورورزی هم میشن، پهلوان کارگر بودند، یک نهاد پهلوان توسی بزرگ که هرچند مشهدی هست اما ساکن تهران. این 7 بزرگ خراسانی هایی هستن که 1 تا 3 مورد بازوبند، مثلا اولین کسی هم که صاحب دائمی بازوبند میشه پهلوان وفادار که تو این بود بیشتر انتظار بوده. این و مرحوم محمد خادم پدر امام رسول هم مربی کشتی اونجا بوده و البته چنگیز عامل برادر حاجی خان عامل هم مربی دیگه کشتی اونجا بوده. این یه شنبه کوتاهی از ایدگاه. از اینجوری بخوایم حساب بکنیم علاوه بر مازندران واقعا خراسان هم خطه خراسان کشتیگیر پهلوان پروره، مازندران خطه کشتیگیر پروره. این دو فرق میکنه. پهلوان با کشتیگیر خیلی فرق میکنه. پهلوان شاید تو گود زمین بخوره به خاطر چی؟ به خاطر نگهداشتن حرمت، برای امتیاز، برای پول، برای مقام کشتی نمیگیره، برای مردم کشتی میگیره. خراسان پهلوان پروره، شاید کشتیش ضعیف شده اما پهلوانات ضعیف نشدن. این که خلاصه ای از چه ایدگاه و اما خیابان تهران که با مبحث خیابان رو هم داشته باشیم. یه نکته‌ای بگم، اون همینه که ما مشهدی ها چیزی به عنوان میدان نداریم. این نکته خیلی ریز مشهدیه، ما میدان نداریم. چی داریم شما که اشاره کردید؟ فلکه هم نداریم. فلکه روسیه، اشتباه نکنید. فلکه لغتی روسی است که از 1320 به بعد داخل فرهنگ ما شد. مثل بلکی نون کشمشی ها رو میگیم بلکی، اون هم روسی است. این از 20 به بعد اومده. حالا سوابر از روسی اما تبدیل کردتر اومده. اما این دوتا لغت‌های مشهدی حساب میشن که از روسی گرفته شدن. مثل میلان هم همین حالت رو داره. اما ما مشهدی ها به میدانی که دورش حالا به هر دلیلی که خیابون ایجاد شده به خاطر سبزیش گلکاری میگیم. گلکاری آب، گلکاری برق، حتی گلکاری رضاشاه مجسمه نمیگفتیم میدون یا فتحگون گلکاری رضاشاه، گلکاری مجسمه مشهدی قدیم هنوز هم از این لفظ استفاده میکنن. اما بعد 1920 مشهد که اشغال میشه این گلکاری بخشی از قبرستان قدیمه دیگه. روزها میان چاهی اونجا میزنن
و چاه آبی رو میزنن و شیر فلکی رو میزنن که مردم دیگه نمیان از آب قنات استفاده، از اون شیر فلکه رو باز میکنن و آب استفاده میکنن. چیه؟ فلکه است، میشه فلکه آب. داستان فلکه آب شدن با استفاده از لغت فلکه. چرا فلکه برق؟ چون ایستگاه اولین به اصطلاح اداره برق، مجموعه برق مشهد کنار فلکه برق بوده که فلکه برق. این فلکه آب و فلکه برق به گذشت زمان اما یک نکته ریز، اسم رسمی فلکه آب تا قبل از انقلاب، پایان به اصطلاح پیروزی انقلاب، یه اسم خیلی خاص. دوستانی که اهل ادبیات هستن میدونن که تمام شاهنامه مال حکیم طوس نیست. 1000 بیتش قبل از حکیم طوس خونده شده. یک دهقانزاده خراسانی دیگر 1000 بیت میسراید و بعد چون وقتی به دست غلامش کشته میشود، دهقان دیگری از خراسان که فردوسی بزرگ باشه روند رو با همون بحث ادامه میده و تکمیل میکنه. دقیقی توستی میدان دقیقی است در نقشه ها، گلکاری دقیقی است، فلکه دقیقی است، میدان دقیقی است. از انقلاب تبدیل میشه به بیت المقدس. این نامگذاری هم با خاطر همون هزاره فردوسی برای که نشون بدن ما پاسدار حرمت گذشتگان هست. اما چون قرار شده من کمتر حرف بزنم و حواسم به زمان هم هست که رعایت کنم، سعی میکنم 3-4 دقیقه کلا تمامش کنم. راسته خیابان تهران یا امام رضا یک فلکه سومی هم داره، یک میدان سومی هم داره. بعد از به حساب گلکاری آب، گلکاری برق، میشه میدان یا گلکاری ضد هوایی. ضد هوایی. چرا ضد؟ چون اولین ضد هوایی مشهد تو میدان نصب میشه که ما الان به اسم چه اسمی بشنیمش؟ کسی میدونه؟ چی شد؟ 15 خرداد. میدان 15 خرداد میشناسیمش. اولین ضد هوایی مشهد اینجا نصب میشه و خب هرچند که نمیتونه عمل کرده خوبی داشته باشه، چون به فاصله خیلی کمی ما ماجرای اشغال 4 ساله مشهد توسط قوای ارتش سرخ شوروی سابق رو داریم. اشغالی که شاید یه کمی قریب هست تو تاریخ. ما وقتی که راجع به وقایع 3 شهریور و شهریور ماه 1320 حرف میزنیم، تا بحث شهید و شهادت باشه میریم سراغ 3 شهیدی که در مرز ارومیه دفنند و حالا یک کمی اومدیم جلو یک شهیدی هم در اسرائیل داریم، ایشون هم مطرح میشه که خب جزء هم لشکر اون زمان 5 خراسانی. اما علاوه بر اون ما 2 تا دیگه نظامی در مشهد و یک نظامی خراسانی هم در 20 شهید میدیم. 2 تا نظامی که در مشهد شهید میشوند فرمانده نیروی هوایی وقت خراسان و معاونش هست، سرگرد داراب میرزا جهانسوزی و استوار فلاحی. سرگرد داراب میرزا جهانسوزی نواده بهمن میرزا فرزند فتحعلی شاه، یعنی یک شازده قاجاره، اما از معدود قاجارهایی که کاملا نگاه ملی داره. وقتی توافق میشه که مشهد تسلیم میشود، یک به اصطلاح شروط 9 گانه‌ای ارتش شوروی اعلام میکنه. یکی از این شروط تسلیم کردن هواپیماهای موجود در مشهده، برای که خب قاعدتا میخواستن استفاده کنن دیگه. این 2 نفر با هم دیگه همت میکنن 6 تا هواپیما رو همونجا تو مشهد به نوعی از کار میندازن که امکان استفاده نباشه. این امکان 9 تا هواپیما از مشهد بلند میکنن، ابتدا فرودگاه موقت طرق و بعد سبزوار.
کاشور و سبزوار 2 تا هواپیما هم به تهران میرسونن. دفعه بعد که من هواپیمای دیگه رو به تهران برسونم، تو آسمان سبزوار هواپیما منفجر میشه. مشخص نیست که آیا خود هواپیما منفجر میشه یا احیانا به اصطلاح مورد هجوم قرار میگیره و هر جفت این بزرگان در آسمان شهید میشن و هیچ ردی ازشون نمیمونن. اما ما در ارومیه هم یک شهید مشهدی داریم، یه شهیدی که با کسی که این مجموعه به اسمش ارتباط داره. این مجموعه به اسم کیه؟ دکتر علی شریعتی. حسن. شهیدی که در ارومیه شهید میشه صدفان به اسم صدفان علی اصغر طوفان ثبت شده تو شهدای ارتش، اما اسم فامیل اصلیشون علی اصغر شریعت رضویه. ایشون برادر بزرگتر شهید مهدی شریعت رضوی یا آذر شریعت رضوی، یکی از 3 شهید دانشجوی 16 آذره و بزرگترین برادر خانم دکتر علی شریعتی میگه پوران شریعت رضوی همسر دکتر شریعتی. خودش داستان دیگری داره پوران خانم که جاش اینجا نیست و تو حوزه‌های خیرش و فعالیت‌های ادبیش خیلی داستان‌های بسیار دارد. اما علی اصغر شریعتی بزرگترین برادر پوران خانم که از سال 20 شهید میشه و میشه گفت خانواده شریعت رضوی از اون خانواده‌هایی است که حق بسیار به گردن ایران داره. 2 تا شهید بزرگ داره، یکی در دفاع از ایران 1320، یکی در دفاع از آزادی و حرمت دانشجو و باز هم ایران 16 آذر 1332. من گزافه‌گویی بیشتر از این نکنم و به عنوان حسن ختام این بخش از مزاحمتی برای دوستان ایجاد کردم از تمام دوستان میخوام برای شادی روح این 2 شهید خاندان شریعت رضوی و همچنین دکتر علی شریعتی و همچنین سرگرد جهانسوزی و استوار فلاحی صلواتی قرائت کنیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجهم. آقای سلیمانی، ما 2 تا سنت برای خودمون تصمیم گرفتیم برای این بخش به وجود بیاریم. یکیش از سمت شما که هر شب نام یک شهید کمتر یاد شده رو برای ما به زبان میارید و از این عزیزان میگید. یه سنت هم من میخوام اضافه بکنم و اونم اینه که همونطوری که دیشب هم گفتم مگر میشه صحبت از مشهد باشه و نام و یادی از حضرت علی بن موسی رضا نبریم. برای همین میخوام به عنوان پایان بخش این قسمت از برنامه چند بیتی رو از استاد غلامرضا سازگار برای شما بخونم. ای سلام آورده از سیارگانت آفتاب، آسمانت بر زمین و مهر و ماهت بر تراب، آسمانت آستان و آستانت آسمان، 8 بابت آشیان و آشیانت هست باب، گنبد زرین تو در جنت الاعلای توس، کعبه سیارگان بیت الحرام آفتاب. خیلی ممنونم از شما آقای سلیمان نوری، ممنونم از شما بینندگان و همراهان خوب ایدگاه. ما در شب‌های آینده هم حتما ادامه قصه های مشهد رو با آقای سلیمان نوری عزیز دنبال خواهیم کرد. اما یک پرانتز من میخوام اینجا باز بکنم. نمیدونم میشه گفت سوء استفاده، حسن استفاده یا هر چیز دیگه، اما اجرای امشب برای من خیلی خاصه. من خب در طول این چند سال اخیر از سال 94 اجراهای متعدد داشتم، اما اجرای امشب آقای سلیمان نوری برای من از یه جهت خاصه و اونم علتش اینه که برای اولین بار یکی از اعضای خانواده من اینجا حضور داره. من میخوام اجرای امشبم رو به نمایندگی از در واقع خواهرم اینجا حضور داره میخوام تقدیم بکنم به خانواده‌ام و به نمایندگی نام میبرم از خواهر عزیزم عاطفه پوراحمدی که اونجا قرار داره و اجرای امشب رو تقدیمش میکنم. خواهران من و گردن من حق مادری دارن و احترامشون بر من واجبه. ممنونم از شما. باز خواهیم گشت، ایدگاه ادامه داره. متشکرم.